بر اساس قوانین ترمودینامیک که شما میخوانین حرارت از جای زیاد به جای کم میرنه. اگر ما کتله های پر از حرارت شیم که از آدرس ما به سینه های کم حرارت و شخصیت های کم حرارت این حرارت انتقال پیدا بکنه و اجتماع امی قوانین طبیعی را در خودش داره و عمل میکنه، چی انسان بخواه یا بفهمه، چی نخواه و ندانه. این قوانین دیگه کار خدا میکنه، اثر خدا میگذاره. انسان یا گرمی پخش میکنه یا سردی پخش میکنه، عکسش هم یا گرمی میگیره یا هم سردی میگیره. انسان یا عامل فتنه ها میشه، شرارت ها خلق میکنه، دشمنی ها و کینه ها خلق میکنه در بین سایر انسان های دیگی در روابط اجتماعی خودش، یا هم منبع خیر و خوبی و اتصال و دوستی ها و برادری ها میشه و چیزی که پخش میکنه و برودکاست میته و انتشار میته پاکیزگی ها و خوبی ها و نیکویی ها، محبت ها و صمیمیت هاست.